سلام دوستای عزیزم، امیدوارم که خوب باشید. امروز پنجشنبه ساعت 8 شب هست و قرار است خیابون سینما سعدی شیراز به سمت پارمونت بریم و این خیابون شلوغ رو با هم قدم بزنیم و قیمت بعضی از اجناس رو هم ببینیم. برای دیدن ویدیوهای بیشتر لطفاً کانال رو سابسکرایب کنید. حمید رضا بیا بابا. خب قیمت این تیشرت ها 188,000 تومان هست که حدود $3.91 میشه. این هم غذاهای خیابونی که امروز طرفدارای زیادی داره.
قیمت این لباس ها هم که 90,000 تومان هست حدود $1.87 میشه. یکی شکمش این قده یکی دیگه این قده اینقدر شلوغه که نمیتونم حرکت کنم. واقعا جای سوزن انداختنم نیست. برش ساده راحت قیمت این تیشرت ها هم 180,000 تومان هست و حدود $3.75 میشه. اینجا هم که مردم منتظرن غذای خیابونیشون آماده بشه.
اینا 200 تا بغلی 180. گوشیمن محلی داریم 100 تومن پوش کنه بالا یه بیا بعد